سلام، مصطفی ایزدی هستم و دوباره با یکی از قسمت‌های جاوا رسپی در کنارتون هستم. در این قسمت از جاوا رسپی روش دم‌آوری قهوه اتیوپی بنتیننکا رو براتون آماده کردم که یکی از محصولات سری A کارخانه قهوه جاوا هست. یکی از شاخصه‌های معروف قهوه‌های اتیوپی دارا بودن فضا و رایحه گلی هستش. اما خب امروز ما یه قهوه متفاوت در کنار خودمون داریم که علاوه بر رایحه گلی این قهوه بسیار میوه‌ای، فانتزی و در نهایت یک شیرینی منحصر به فرد در خودش جای داده. که این شیرینی به خاطر دستچین شدن گیلاس‌های قهوه هستش در زمانی که این قهوه‌ها برداشت محصول شدن و در نهایت با یک بریکس معین و مشخص جمع‌آوری شدن. در ادامه به خاطر پروسس نچرال انوکسیکی که برای این قهوه انجام شد باعث شده که بارزه‌های میوه‌ای و فانتزی در این قهوه چندین برابر بشه. خب در دم‌آوری امروز من ترجیح دادم که از یک نرم افزار فلت بد استفاده کنم با نام اتکین که دارای ساختاری سرامیکی هستش و یک سری شیارها و کانالهای هوایی در انتهای این نرم افزار تعبیه شده. خب قبل از اینکه دم‌آوریمو آغاز بکنم فیلتر رو در داخل نرم افزارم میذارم و کاملا با آب داغ میشورمش. خب فیلتر و نرم افزارم آماده است. میریم سراغ دم‌آوریمون. من برای این دم‌آوری از 16.5 گرم قهوه استفاده کردم با نسبت دم‌آوری 1 به 15.5 و 255 گرم آب رو در کل برای دم‌آوریم استفاده می‌کنم. درجه آسیابی که استفاده کردم 700 میکرون هستش که معادل درجه 5 آسیاب فلوعوده میشه. خب دم‌آوریمو شروع می‌کنم. سطح قهوه رو کاملا صاف می‌کنم درون دم افزار. آبی که استفاده می‌کنم دمای 91 درجه سانتیگراد داره و با تصفیه شهری و خونگی تصفیه شده و TDSی بین 80 تا 120 ppm داره. تعداد پارت‌های دم‌آوری من از 4 قسمت تشکیل شده و در قسمت اول 50 گرم آب رو در مدت زمان 10 ثانیه روی سطح قهوه می‌ریزم. حالت اسپیرال و با توربولنس زیاد پورم رو انجام میدم. تا ثانیه 35 صبر میکنم. یکی از دلایل دیگه که این دم افزار انتخاب کردم به خاطر این بود که بتونم یک بالانسی بین اسیته و سویتنس داشته باشم در زمان دم‌آوریم و اگر از دم افزارهای کون شیپ یا مخروطی استفاده میکردم این چالش برای من بود که احتمال اینکه یک استرگی آن ایون داشته باشم خیلی زیاد بشه. خب دم‌آوریمو در قسمت دوم شروع میکنم. همون حالت اسپیرال میزان 85 گرم آب رو روی سطح قهوه میریزم و در انتها در مرکز قسمت دوم دم‌آوریم رو انجام دادم. همونطور که گفتم دم افزار مخروطی برای این قهوه احتمال چالش این که شما یک اسیته نایک دست رو داشته باشید بیشتر میکنه. خب در قسمت سوم دم‌آوری در دقیقه 1 و 13 میزان 60 گرم آب رو روی سطح قهوه میریزم. همینطور که دارم دم‌آوری میکنم رایحه بسیار شیرینی از گل یاس و میوه‌های قرمز، بری‌های قرمز مثل رازبری از این قهوه دریافت میکنم. بسیار شیرینی جذب کننده‌ای داره این قهوه. خب در قسمت پایانی در دقیقه 1 و 37 فقط در مرکز دم افزار حالت سنتر پور ادامه دم‌آوری رو انجام میدم. خب دم‌آوری من به اتمام رسید در 1 دقیقه و 50 ثانیه. در کنار رایحه‌هایی که از این قهوه بهتون گفتم این قهوه دارای یک سویتنس بی‌نظیر همونطور که در اول ویدیو بهتون گفتم و در ادامه میوه‌های هسته‌دار و سویتنسی شبیه آبنبات لیمویی رو در پس‌مزه از این قهوه دریافت می‌کنید. خب دم‌آوری ما در 2 دقیقه و 15 ثانیه به اتمام رسید. از این رسیپی برای دم‌آوری قهوه بنتیننکا استفاده بکنید و در آخر این قهوه رو برای شما سرو میکنم.